ولی شما به من بگین من الان تیم ملی نیستم، تیم طارمی نیست، 2 تا جلویی ها رو فقط میگم که بقیه رو کاری ندارم چون هم پستی های خودمم. چند تا فوروارد درجه 1 داخل لیگ ایران میتونی به من نام ببرین که جوون باشه؟ 4-5 سال دیگه من نیستم، علی آقا نیست، آقا مهدی نیست، علیرضا جهانبخش نیست، نمیدونم آقا شجاع نیست، اینا نیستن. خب سعید عزت‌اللهی دیگه سیارت میکنه بعد از 4-5 سال. کی شما به من 11 تا رو به من بگین داخل لیگ که واقعا دارن خوب کار میکنن و حقشون است؟ به من بگین. واقعا من خودم واقعا منتظر این وقتی تیم ملی جوانانمون نوجوانانمون از گروهی داره حذف میشه، چرا نباید به من سردار آزمون بر بخوره؟ من به عنوان بازیکن تیم ملی که اونجا داشتم بازی میکردم به من بر میخوره. من به خدا من از همین الان به شک ندارم اگه این برنامه‌ریزی انجام نشه ما آرزومون میشه باز چندین سال نمیتونیم بریم جام جهانی. اصلا شک نکن به این. من نگران این چیزام. وگرنه ما قرار نیست بریم جام جهانی، نهایت از گروه صعود میکنیم دیگه نمیتونیم بریم قهرمان بشیم که دیگه نمیتونیم بریم تو 4 تا که بله میتونیم شگفتی ساز بشیم، یه حرکتایی مثلا مراکش شاید انجام بشه. خب ولی این فقط این یک تورنمنت میتونه اینجوری بشه. ما باید رو راست باشیم. من نمیتونم الان دروغ بگم که بگم 100% ما از گروه صعود میکنیم و فلان میکنیم، ولی در آینده ما که نتونستیم، دلم میسوزه در آینده بازیکنان نوجوان این کارا رو باید انجام بدن.